قابل جان؟ فهمیدم. اکنون وقت افسانه گویی رسید. بچه که ما رو انتظار هستن. وای افسانه گوش میکنیم. السلام علیکم بچه که عزیزی من. السلام علیکم. ما با قابل جان برای شمایان افسانه تیار کردیم. این افسانه ما درباره کی قابل جان؟ درباره بابای شلغمکار. بارک الله، درباره بابای شلغمکار. شما تیار هستید؟ کنی نزدیکتر شوید کنی؟ نزدیکتر بید بچه ها. بود نبود بودگار بود، پالیز نبود شدگار بود. در یک زمان در یک مکان یک بابای شلغمکار بود. بابا یک روز شلغم میکارد و تابستان وی شلغم میویسد. چونان کلان میشود که وی شلغم بابا رفته کنده نمیتواند. همین قدر کلان میشود می. چیکار کرد بابا کمپیرش رو جیغ زد. کمپیر، هی کمپیر، کن اینجا بیا یاردم من با. کمپیر دوان آمدن. چی شد بابای؟ گفتن این شلغم بین چی خیلی کلان شد. این شلغم کندن در کار. کنی از پشتم ایستا کنی. کمپیر از پشت بابای دومنشان رو گرفت. بابای باشن شلغم رو گرفتن. کشاله میکنن نمیشود. کنده نشد قابل جان. وای سونی چیکار کردن؟ سونی باشه. کمپیر نبیرش رو جیغ زد. دخترچه که زود دکک دویده آمد. آنا جان چی گپ شد؟ گفت که این شلغم بین چه خیلی کلان. این شلغم کندن در کار. کنی بابای گرفته. بابای شلغم رو گرفت. کمپیر از پشت بابای نبیرش از پشت کمپیر هر سه کشاله کردن. نمیبراید شلغم. بعد نبیرچه یادش با اومد که سکچه دارد. نبیره همون زمان سکچه رو جیغ زد. سکچه از پشت دخترچه از پشت آنش از پشت باباش باشد شلغم رو گرفت. کشاله کردن نمیبراید. چیکار کردن؟ بعد سکچه گربچه رو جیغ زد. گربچه دوان آمد. همه باز یک بار کشاله کردن. گربچه از پای سکچه از پای دخترچه از پای آنش باشد از پشت باباش باشد شلغم رو گرفتگی کشاله کردن نمیبراید. وای همین قدر به قوتی کلان بود می. شلغم بسیار کلان بود است. اکنون گربچه به یادش آمد که در آغلخانه موش هست. وای موش. همگی شدن و موشچه رو جیغ زدن. اکنون موشچه از میان گربچه باشد از میان سکچه باشد از میان دخترچه و دخترچه باشد از دامن آنش باشد از دامن بابایش شلغم رو گرفته 1 2 3 کردن و شلغم رو کندن. از قصه حصه این است که نبیره های شیرین من، اگر ما یک جایه باشیم اتفاق باشیم دوست باشیم کارهای بزرگ را کردن ما ممکن. فهمیدی؟ فهمیدم بیبی جان فهمیدم. میدونی چی؟ در مکتب با ما برای همین میگویند که پیروزی اتفاق خیزد. انا فهمیدی؟ بارک الله. انا اکنون قابل جانی من به همه بچه ها میگویم که خواب روند. وقتی خواب آمد یک جایه میگیم کنی خوابی خوش.